شروع داستان با کاراکتر اصلیمون وسط فرودگاهه. یه فرمانده ارتش با تجربه همراه تیمش که دارن یه سفر رو استارت میکنن به مقصد افغانستان. اسم فرمانده ژنرال گلنه. گلن توی ویتنام خدمت کرده، توی عراق بوده و روی عملیات زرقاوی تاثیر مثبت زیادی داشته. الان هم به عنوان ترفیع درست درمون فرستادنش افغانستان به عنوان فرمانده کل نیروهای آمریکا و متحدین ناتو. گفتیم همراهش یه تیم هم هست. به ترتیب اول از همه ژنرال گرگ، رفیق فاب گلنه و زندگی بدون اون براش معنایی نداره. اندی که خوره سیستم و کمک دست ژنرال، بعدیش هم پیته که نیرو دریایی بوده و آخری هم ویلی خدنگ ژنراله. ساکوکیفا رو براش جابجا میکنه. تمام خدمه برای ژنرال احترام قائلن، ژنرال هم برای اونا همینطور. چند روز پیش توی پنتاگون مأموریت گلن اعلام شده و واسه همین گلن الان اینجاست، افغانستان. 8 سال این جنگ طول کشیده، دستاوردی هم نداشته. فرماندهی کلی دست چرخیده و حالا رسیده به گلن. توی افغانستان فقط نیروهای نظامی نیستن، سیاستمدارای آمریکایی هم حضور دارن. به گلن خوش آمدگویی میکنن و میخوان شرایطو براش روشن کنن. مهمترین چیز اینه که نباید از دولت نیروی جدید بخواد. همین روز اول روز شلوغیه. گلن دیدار بعدیش با کرزای رئیس جمهور افغانستانه. چیزی که از کرزای توی فیلم میبینیم یه آدم شاد و بیخیاله. آمریکایی‌ها دارن توی کشور کارشون رو میکنن، پس بذار بکنن دیگه. گلن به کرزای میگه رویکرد من فرق میکنه جناب رئیس جمهور. هدف من آوردن امنیت به کشور شماست، آرامش، ثبات. کرزای میگه راستش قبلیام همینو میگفتن، ولی خب بگذریم. موفق باشی، کاری با من نداری؟ گلن میگه برای انجام ماموریتم بهتره یه سرکشی به کل کشورتون بکنم. ازتون میخوام شما هم همراهیم کنید. کرزای میگه مرسی، ممنون، من قبلا این کشور رو دیدم، بهت خوش بگذره، کاری با من نداری؟ گلن میره به قندهار. اینجا یه توضیح خیلی جالبی داره فیلم. میگه وقتی به ملت شما حمله میشه، غیر نظامی‌ها سلاح دست میگیرن. ما بهشون میگیم شورشی‌ها ساختار ندارن، پس به طور کامل هم هیچ وقت نابود نمیشن. اما راهکار چیه؟ باید مردم معمولی رو متقاعد کنی که به شورشی‌ها نپیوندن. بعد اعتمادشون رو به دست بیاری، به مردم پول بدی، باهاشون دوست بشی، مدرسه و جاده بسازی و نیروهای محلی رو تربیت کنی. به این میگن استراتژی ضد شورش، به دست آوردن قلب به جای خاک. اما انگاری تو این 8 ساله خیلی استراتژی موفقی نبوده. یه سری از شهرها محل اصلی حضور تروریستان، همون طالبان و القاعده. یکی از اینا استان هلماند قندهاره یا همون هیرمند خودمون. نیروهای گلن میگن اونجا جای مهمی نیست، نیازی نیست بهش توجه بکنیم، ما باید تمرکزمون رو بذاریم روی شهرهای بزرگتر. اما باور گلن اینه که اگه میخوایم اعتماد مردم رو بخریم، باید از همینجا شروع کنیم و هلماند رو پاکسازی کنیم. دلیلش هم اینه که کمتر کسی فکر میکنه آمریکایی از پس این داستان بر بیان. اگه موفق بشن میتونن ورق داستانو برگردونن و شرایطو بهتر کنن. همین قضیه رو با کاخ سفید در میون میذاره. دیک اسم مدیر مستقیم گلن توی کاخ سفیده. گلن دنبال سرباز بیشتره واسه فتح عملیات هلماند، اما دیک قصد نیرو دادن رو نداره. همینجوری هم تو این 8 سال کم نیرو و پول اونجا به باد نرفته که بخواد یه بار دیگه به خاطر بلند پروازی گلن نیرو بفرسته. شروع میکنن توجیه کردن شرایط برای گلن. مهمترینش اینه که انتخابات افغانستان توی راهه. اعزام یهویی کل نیرو میتونه امنیت روانی منطقه رو به هم بزنه. برای همین فعلا یه ماهی صبر میکنیم تا ببینیم چه باید کرد. تو این یه ماه همه چیز همون روتین قبلیه و باید همون طور هم حفظ بشه. یه گروه از سربازایی که تازه از مرخصی برگشتن قرار اعزام بشن به پادگانشون، اما انگاری خیلی خوشحال نیستن از برگشتنشون به افغانستان. گلن میگه من همراه اینا میرم، میخوام ببینم تو اون پایگاه چه خبره که اینقدر ازش متنفرن. گلن میره توی جمع سربازا و شروع میکنه سخنرانی انگیزشی تا نیروهاشو جوگیر کنه. یکی از سربازای جوان میپرسه ببخشید ولی من نمیفهمم چرا باید این لنگه دنیا تلاش کنیم تا آدما ما رو دوست داشته باشن. اون بیرون از هر 10 نفری که میبینم مطمئنم حداقل 3 تاشون میخوان منو بکشن. اگه ما رو دوست داشته باشن چی عوض میشه؟ گلن میگه متوجه منظورت نمیشم پسرم، این وظیفه ماست. همین. توی تیم گلن قرار یه نیروی محلی اضافه بشه به اسم بسیم. گلن میخواد با استفاده از بسیم شرایط کشور و قبیله ها رو بهتر متوجه بشه و درک کنه. اینجوری پروژه ضد شورشش هم بهتر پیش میره. البته خودش اینطور فکر میکنه. این وسط یه اتفاق بد میفته. نقشه‌ای که 1 ماه واسش معطل شده بودن درس کرده و برنامه حمله و اشغال هلماند توی واشنگتن پست پخش شده. این یعنی الان مردم آمریکا میدونن که چقدر از پول مالیاتشون واسه یه عملیات دیگه توی خاورمیانه قرار سوخت بشه. گلن میگه ایرادی نداره، یه بیانیه میدیم، عذرخواهی میکنیم، ها درست میشه دیگه، بعدش هم به کار خودمون میرسیم. ولی مشاور گلن میگه بیانیه رو حقیقتا کسی نمیخونه. اگه نظر منو میخوای باید یه مصاحبه ترتیب بدیم. اینجوری مردم با همون همزاد پنداری هم میکنن. اگه پس فردا عملیاتی هم انجام بشه دیگه نگرانش نیستیم. به همین خاطر یه تیم اومده افغانستان تا یه مصاحبه بگیره از گلن. مشاور گلن به مجری پیشنهاد میده که ازش بپرسه تو این 70 روزی که اومده افغانستان چند بار با رئیس جمهور حرف زده. جوابش میتونه جالب باشه.
مجری هم وسط مصاحبه همین سوالو میپرسه. گلن میگه والا حقیقتش تو این 70 روز فقط یه بار. این یعنی یه دردسر جدید توی کاخ سفید. دیک دوباره عصبی میشه، میگه معلومه اونجا داری چه غلطی میکنی، اون از پرونده‌ای که درس کردی، این از مصاحبت، اون از 40000 تا نیرود، چرا تو شرایط کاخ سفیدو درک نمیکنی؟ گلن که حوصله قرقراشو نداره، فردوسی پورتور میگه والا صدات نمیاد، من الان دارم دیک و میپیچونتش. انتخابات افغانستان تموم شده. اوباما اعلام میکنه قرار 30000 تا نیرو رو بفرستن به افغانستان، اما درخواست گلن 40000 تا بوده. از اون مهمتر یه حرفی میزنه که گلن و تیمش رو ناراحت میکنه، اینکه عزیزان تا 18 ماه دیگه برمیگردیم خونه. این یعنی بردن توی جنگ دیگه اهمیتی نداره، 18 ماه دیگه همه برمیگردید خونه. 8 سال حضورمون توی افغانستان هم یعنی پش. مسئله بعدی اینه که 10000 تا نیروی دیگه گلن میخواد، برای همین تصمیم میگیره بره اروپا و از همپیمانای ناتو اون 10000 تا رو بگیره. مقصد اول فرانسه. با وجود کلی برنامه و دیداری که گلن باید هندلشون کنه، یه شرایطی ایجاد میشه تا بالاخره بعد از کلی وقت گلن همسرش هم تو این سفر همراه خودش داشته باشه. گلن به زنش قول میده که دوری با هم توی پاریس میزنیم، اما خب شرایطش نشدنیه. وسط این سفرها یه فرصتی ایجاد میشه تا گلن رئیس جمهور رو هم ببینه. سوار پرواز میشه تا بره دانمارک برای دیدار با رئیس جمهور. جدا از تیم خود گلن، پیت هم توی اون پرواز هست. پیت یکی از همون سیاستمداراییه که توی افغانستان دیدیمش. پیت به گلن میگه برنامه‌ت نشدنی مرد، داری اشتباه میکنی، جنگای ما تموم نمیشه، موقعیت خلق میکنه، برای رشد ازش استفاده کن، 4 تا آمار 4 تا عدد بساز و یه ترفیع بهتر بگیر و برگرد آمریکا. این نقشه‌ای که تو داری گلن اشتباه محضه. قرار به این بود که گلن با رئیس جمهور توی پروازش صحبت کنه، اما اوباما اینجوریه که شرمنده اخلاقت، نه وقتشو دارم نه اعصابشو، فعلا بیا یه عکس با هم بگیریم. بعدش هم بدون اینکه بخواد در جریان داستانای افغانستان قرار بگیره میذاره و میره آمریکا. شب توی فرانسه یه مهمونی به راهه، با یه کاراکتر دیگه آشنا میشیم به اسم شان داره زندگی نامه گلن رو مینویسه و الان هم داره یه مقاله آماده میکنه برای مجله رولینگ استون. واسه همین توی ادامه سفر اروپا قراره که شان همراه گلن و تیمش باشه. این مهمونی یه شرایطی رو فراهم میکنه تا گلن به خواستش برسه، یعنی گرفتن نیرو از فرانسویا. یه آدم غریبه سر میز گلن نشسته، یه یارویی به اسم تام هاروارد. اونم دنبال متقاعد کردن گلنه که دست از این داستانا برداره. بهش میگه بهتر برای خودش رابطه بسازه. توی مهمونی کلی آدم بانفوذ هست، اما گلن از اینکه یه نفر رندوم سر برسه و بخواد نصیحتش بکنه خیلی خوشحال نمیشه. نماینده دولت فرانسه میاد و به گلن میگه با درخواست نیروهاش موافقت نشده. فرانسه سرباز به گلن نمیده. وسط همین سفر سالگرد ازدواج گلن و همسرش هم هست، با هم دیگه میرن تا یه شام دوتایی بخورن. جنی میگه میدونی تو این چند سال چقدر کنارم بودیم؟ حساب کردم به طور میانگین از کل سال فقط 30 روزه که میبینمت، هیچ وقت نیستی. گلن هم از شرایطش ناراضیه، ولی مسیریه که خودش انتخاب کرده. البته میتونه این مسیر آسان‌تر بشه اگه خودش بخواد. رفقای گلن هم شب و جشن گرفتن، دور هم توی یه بارن. گلن و جنی هم بهشون اضافه میشن. بعد از کلی وقت بودن توی افغانستان و پایگاه نظامی، حالا یه فرصت پیدا کردن واسه عشق و حال زیاد از حد. وسط مهمونی یه مشکلی پیش میاد، اینکه پرواز فردا صبح برلینشون لغو شده، اما گلن سریعتر باید خودشو برسونه به آلمان اگه میخواد سرباز بگیره. حالا که پرواز نشدنیه، پس اتوبوس میگیریم و عشق و حال همچنان ادامه داره. توی برلین گلن یه نشست داره تا در مورد هدف آمریکا صحبت کنه، هدفش از حضور توی افغانستان. اون وسط یه خبرنگار یه سوالی میپرسه. خبرنگار میگه ژنرال شما میگید اتفاقات بعد از حادثه سپتامبر بوده، هسته این قضیه هم القاعده است. تا اونجایی که من میدونم چیز زیادی از القاعده نمونده و فکر میکنم 8 سال زمان زیاد و کافی باشه برای تموم کردن این بازی. اما الان میبینم شما اینجایید که هموطنای منم با خودتون ببرید جنگ. من نگران جون هموطنای خودمم. گلن میگه هدف ما ولی ساختن و پیشرفت دادن افغانستانه. خبرنگار میگه همیشه این 4 هدف بوده، اما چیزی که ما میبینیم و هدف شما از اینجا اومدن خیلی متفاوته. بالاخره یه خبر خوب، آلمانیا 10,000 تا نیرو رو گفتن که به گلن میدن، اما اجازه نمیدن این 10,000 تا از پایگاه خارج بشن. به هر حال بازم از هیچی بهتره. همه برگشتن افغانستان، نیروهای جدید دارن توجیه میشن واسه عملیات. گلن هم داره پلن و آماده میکنه واسه عملیات تصرف و پاکسازی هلماند. یه مهره دیگه نیازه. این عملیات رئیس جمهور کرزای هم میخواد، اما کرزای مریضه و گفته نمیتونه کمکی کنه. واسه همین گلن خودش شخصا میره کاخ ریاست جمهوری تا ببینه چی میشه کرد. کرزای دراز کشیده داره فیلم میبینه. گلن میگه ببخشید وسط فیلم دیدن مزاحمت شدم، ولی یه عملیات میخوایم انجام بدیم. این عملیات خیلی مهم و بزرگه، تو هم باید باشی، به هر حال رئیس جمهور این مملکتی. هدف ما پاکسازی کردن یکی از استانهای کشور توئه. اگه به عنوان یه مقام ارشد نباشی، بیشتر یه جورایی شبیه اشغالگری میمونه تا آزادسازی. کرزای میگه باشه عملیات کنید، ولی من نمیام. چطوری رئیس جمهور
کارش رو از راه دور مدیریت میکنه، منم همون جوری. برو موفق باشی. گلن عصبی میزنه بیرون و یه آرزوی موفقیت دیگه هم نصیبش میشه. پیت همون که توی پرواز بود براش آرزوی موفقیت میکنه، همونی که بهش گفت کارت اشتباه و نشدنیه. سربازا آماده عملیاتن. فرمانده بهشون هشدار میده که قرار نیست کار آسونی باشه. هلمان پر از تله انفجاری و بمبای دستسازه. تشخیص نظامی و غیر نظامی هم کار راحتی نیست. شبونه همه حرکت میکنن سمت هلمان. گلن خیلی استرس داره بابت کاری که میخواد بکنه. گرگ سعی میکنه بهش قوت قلب بده، اما باز ببینیم نهایت داستان چی میشه. ارتش وارد شهر میشه، انگاری خبری نیست. شهر تخلیه شده، اما همین موقع است که صدای تیراندازی‌ها استارت میخوره. صدفاً به نیروهاش هشدار میده که تا وقتی مطمئن نشدید طرف مسلحه کسی شلیک نکنه. قرار نیست با اینجا غیر نظامی‌ها رو بکشیم. این میتونه همه چیزو خیلی پیچیده‌تر کنه. تو یه محله گشت‌زنی میکنن و کسی رو پیدا نمیکنن. انگاری همه چیز فعلا مرتبه. میرن توی یه خونه و اطرافو نگاه میندازن. یه نفر شناسایی میشه، اما معلوم نیست مسلحه یا نه. معلوم نیست میشه بهش شلیک کرد یا نه. اما طرف پیش دستی میکنه و اولین مجروح. تفنگا مسلح میشن و شروع میکنن به شلیک به طرف، به خیال اینکه طرف گلوله خورده که دومین مجروح. یکی از سربازا به اسم کول به خودش میگه اینجوری فایده نداره. از سنگر میزنه بیرون، از ساختمون میره تا مستقیم درگیر بشه. به محض ورودش به خونه یه نفر از اتاق میزنه بیرون و کولم با تیر میزنتش. توی یه خونه یه پدر نشسته با یه بچه وحشت زده توی بغلش. دومین پسرش هم با گلوله خمپاره آمریکاییایی که به سقف خورده بوده کشته شده. سعی میکنه با مرد حرف بزنه که بفهمه آدمای مسلحو میشناخته یا نه، میتونه بهش کمکی بکنه یا نه، ولی میگه من چیزی ندیدم. بعد از چند دقیقه خود گلن هم سر میرسه. از مرد بابت کشته شدن پسرش عذرخواهی میکنه و بعدش هم سعی میکنه با پول جبرانش کنه. اما مسئله اینه که این مرد با بچه‌هاش تنها غیر نظامیای شهر نیستن. گلن دوباره سعی میکنه همون استراتژی ضد شورش رو اجرا کنه. میگه ما اینجاییم که بهتون کمک کنیم. ما یعنی امنیت، خونه، مدرسه، شغل. بهمون کمک کنید تا طالبان و القاعده رو گیر بندازیم. یکی از محلی‌ها بهش میگه شما میگید دنبال ساختن خونه و مدرسه اید، ولی درگیری شماها تو این چند ساله همه اون چیزایی که بودن هم خراب کرده. جدا از اینکه هیچ چیزی اضافه نشده. تنها خواسته ما از شما اینه که از اینجا برید. همین. گلن سعی میکنه توجیه بکنه، سعی میکنه توضیح بده. میگه حق به شماست، ما میریم اما به وقتش. از دید مردم وقت رفتن گلن و تیمش همین الانه. گلن عملیاتی که کلی واسش بدبختی کشیده بود و شکست خورده میبینه. وقتی برمیگرده پایگاه تا استراحت بکنه یه خبر بد دیگه هم میشنوه. شان همونی که توی سفر اروپا همراهشون بود مقاله خودشو نوشته. چیزی که شان نوشته فقط خوشگذرونی و درینکی خوردن گلن و نیروهاشه و همین یعنی خراب شدن دوباره وجهه نظامی‌های مستقر توی افغانستان که مهمترینشون هم گلن یعنی فرمانده کله. خیلی نمیگذره که گلن یه تماس از آمریکا دریافت میکنه. رئیس جمهور میخواد گلن رو توی آمریکا ببینه. دلیلش هم خیلی واضحه. شکست عملیات بعد از درخواست 40,000 تا نیرو و اون گزارشی که چاپ شده. گلن بارو بندی رو جمع میکنه و برمیگرده به آمریکا. گلن با کلی فکر و خیال و آرزو و جاه طلبی اومد. میخواست جنگو تموم کنه اما دوره خدمت خودش تموم شد. مثل همه فرمانده‌های قبلی که اومدن اما راه به جایی نبردن. هیچ کدوم از اونها آخری نبود و گلن هم همینطور. نفر بعدی که میره تا جنگو خاتمه بده ژنرال باب و تیمشه. و این بود خلاصه فیلم ماشین جنگی تولید سال 2017. یه فیلم کمدی که البته طنز تلخه و همینطور انتقادی نسبت به سیاست‌هایی که آمریکا تو این چندین و چند ساله نسبت به داستان جنگ توی کشورهای مختلف و مناطق مختلف داشته. اولین چیزی که توی این فیلم به چشم میاد کاراکتر اصلیه که براد پیت بازیش میکنه. یه چیز دور، به شدت دور نسبت به نقش‌های متفاوت دیگه‌ای که بازی کرده و باحال‌ترینش اینه که ترکونده، یعنی خیلی خوب تونسته اجراش بکنه. این فیلم پر از صحنه‌های کمدی مختلفه. طنزایی که گاهی وقتا به فکر فرو میبرتت، گاهی وقتا هم تلخ میشه. هدفش هم به سخره گرفتن و مسخره کردن سیستم نظامی آمریکاست. یکی از دیالوگای باحالی که مثلا گلن توی این فیلم داره میگه ما اینجاییم برای آوردن دموکراسی، حتی اگه خودشون نخوان. از این تیپ دیالوگا توی این فیلم زیاد میبینید و واقعا به نظرم فیلم جذاب و جالبیه و خوب تونسته اون چیزی که میخواد و منتقل کنه. اما اون چیزایی که شاید بگم دوستش ندارم تایم فیلمه. تایم فیلم نزدیک به 2 ساعته که برای یه فیلم کمدی جنگی یه خورده زیادیه. اون پارت سفر به اروپا برای سربازگیری ریتمش کن میشه و فیلم کش میاد و اونجاش زیاد جالبی نیست. ولی در کل فیلم ماشین جنگ فیلم به شدت جذاب، خفن و دوست داشتنیه و پیشنهادش میکنم حتما ببینیدش. و اگه بخوام به این فیلم نمره‌ای بدم، نمره من
8. خیلی خوشحال میشم نظر شما و همینطور نمرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. از اینکه وقت گذاشته این ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و اگه این ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن و در پایان بوس بهت. سینما خلاصه فیلم های الان دار. سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.